سلام، من فلورم. امیدوارم که همه شما خوب و سلامت باشید. من امروز میخوام یکی دیگه از غذاهای خیلی معروف شمالی که اسمش شامیه براتون درست کنم. همطور که میبینید من اینجا نخود و لپه دارم که اینا رو حدوداً 3-4 ساعت قبل از اینکه بخوام بپزم اینا رو با آب ولرم خیس کردم. این باعث میشه که اینا زودتر بپزه. من الان این نخودا رو میریزم توی قابلمه و یه مقدار آب تازه روش میریزم و میذارم به مدت نیم ساعت بپزه. حالا من لپه رو میریزم توی این قابلمه و روش آب تازه میریزم، میذارم به مدت 15 دقیقه این بپزه. حالا من گوشت رو میریزم توی این قابلمه و پیازم رو که 4 قسمت کردم و زردچوبه، فلفل و نمک. یه مقداری آب میریزم و میذارم به مدت 1.5 ساعت این بپزه. حالا تمام مواد من آماده شده. من اینا رو مخلوط میکنم و بعد با چرخ گوشت چرخش میکنم. این لپه، این نخود که واقعا تمام آبشم خشک شده. گوشتاشون زیره. حالا من این مخلوط گوشت، لپه و نخود رو چرخش میکنم. شما اگر چرخ گوشت در دست ندارید میتونید با فود پروسسور اونو درست بکنید. حالا بهتون نشون میدم که چجوری زعفرونم رو با آب قاطی میکنم. 7 تیبل اسپون آب ولرم به پودر زعفرونم اضافه کردم. همطور که میبینید موادم رو چرخ کردم، آماده است و ادویه رو بهش اضافه میکنم. من دارچین و زعفرون رو بهش اضافه میکنم، تست میکنم. اگر نمک فلفل کم باشه دوباره من نمک فلفل میزنم و بعد تخم مرغ. اول من دارچین میریزم، بعد زعفرون اضافه میکنم، تمامشو استفاده میکنم. الان خوب مخلوطش میکنم. حالا من یک کمی تست میکنم ببینم نمک فلفلش خوبه یا نه. نه، نمک فلفل لازمه. یکم دیگه تست کنم ببینم نمکش چطوره. عالیه، خیلی خوب شد. حالا تخم مرغا رو من بهش اضافه میکنم.
من یه مقدار روغن هسته انگور ریختم تو این تابه. یه کمی برای اینکه شامیام نچسبه روی این وکس پیپر یه کمی اونو خیسش میکنم و همینطور یه ظرف آب اینجا گذاشتم دستم رو خیس میکنم و یه مقدار از این شامیا رو من بر میدارم. این وسطش رو سوراخ میکنم که خوب همه جاش حرارت بیاد. من 2 تا از این شامیا رو درست کردم. حس کردم که تخم مرغش کمه و 2 تا دیگه تخم مرغ من به موادم اضافه کردم. حالا من یه دونه از این شامیای خوشگل و خوشمزه رو میخوام بخورم ببینم چطور شده. خیلی خوب، من اینو میشکنم ببینم چطور. واو، خیلی ترده، خیلی ترده. الان من یه کمشو میخورم. تو دهن آب میشه، واقعا خوشمزه است. معمولا اینو با نون میخورن، یه کمی شامی میذارن، یه کمی پنیر میذارن روش و یه کم هم سبزی خوردن. به این صورت نوش جان میکنن. سپاسگزارم که برنامه امروز منو تماشا کردید. امیدوارم که لذت برده باشید. به امید دیدار تا برنامه آینده.